سلام بچه ها، امیدوارم که حالتون خوب باشه. تو این ویدیوی آموزشی آموزش سایه عربی رو داریم. با من همراه باشین تا این آموزش رو با هم ببینیم. از کانسیلر برای زیرسازمون استفاده میکنیم. کل پلک رو کانسیلر میزنم. کاملا کانسیلر رو روی پلک پخش میکنم. با بیوتی بلندر به حالت ضربه یا تپ تپ چربی اضافه کانسیلر رو برمیداریم. سمت دیگه چشمم میام از کانسیلرم استفاده میکنم و مرحله به مرحله کار سایه‌مو برای دوتا چشم همزمان انجام میدم تا سایم کاملا قرینه بشه. لثه چشم رو از مداد مشکی میزنم، کاملا داخل لثه رو مشکی میکنم. با یه قلم سرگرد ریز تیرگی ها رو به سمت زیر بن مژه فید میکنم. لثه بالای چشم رو مشکی میکنیم. برای زیرساز پلکمونم میتونیم از مدادمون کمک بگیریم یا از زیرسازهای دیگه مثل خط چشم ژله‌ای، مثل آکوای مشکی و کل پلکمون رو با رنگ مشکی بپوشونیم. بعد با یه قلم سرتخت کاملا فیدش میکنم. وقتی از مداد مشکی استفاده میکنین یا از خط چشم ژله‌ای سریع فیدش بکنین تا خشک نشه. کل پلکم رو مشکی میزنم، سریع فیدش میکنم تا خشک نشه. سمت دیگه چشمم لثه پایین و لثه بالا رو از مداد مشکی استفاده میکنم. توی سایه های عربی چشم کاملا مشکیه و تیرگی توی این سایه بیشتر دیده میشه. با قلم فلت یا سرگردم تیرگی رو به سمت بن مژه پایین میکشم و کاملا فیدش میکنم. برای بالای پلک دوباره از مداد استفاده میکنم. مداد مشکی رو روی پلک میکشم و سریع با قلم فلتم فیدش میکنم. بعد اینکه روی زیرساز مشکیمون با قلم فلت کاملا پخشش کردیم و فیدش کردیم، برای فید بیشتر از سایه قهوه‌ای سوخته استفاده میکنیم تا رنگ مشکیمون رو کاملا بتونیم فیدش کنیم. رو خط چشم مشکی که روی پلک کشیدم میزنم و با یه قلم بلندر به حالت رفت و برگشت فیدش میکنم. سمت دیگه چشمم برای فید بهتر سایه مشکیمون از سایه قهوه‌ای سوخته استفاده میکنم. به حالت ضربه‌ای میذارم و با قلم بلندر تمیز به حالت رفت و برگشت تو جای خودش فیدش میکنم.
برای زیر چشمم از سایه قهوه‌ای استفاده میکنم. بعد به حالت رفت و برگشت کاملا فیدش میکنم. سایه به حالت رفت و برگشت فیدش میکنم. از رنگ‌های روشن‌تر برای قسمت روی سایه آجوریمون استفاده میکنیم. هر چقدر به پلک نزدیکتر میشیم، به آرک ابرو نزدیکتر میشیم، از رنگ‌هایی استفاده میکنیم که روشن‌تر باشه. کاملا با بلندرمون فیدش میکنیم. قسمت زیر آرک ابرو رو از سایه نخودی استفاده میکنم و به سمت بیرون کاملا فیدش میکنم. سمت دیگه چشمم از سایه هایی که استفاده کردم رو استفاده میکنم. از سایه های روشن‌تر و روشن‌تر برای قسمت زیر آرک ابرو. روشنی ها رو به سمت گوشه داخلی چشم میارم تا قسمت داخلی چشمم، گوشه های داخلی چشمم روشن‌تر بشه. قسمت آرک ابرومو از پنکیک یا سایه روشن استفاده میکنم و کاملا فیدش میکنم. قسمت هایی که سایه تیره از قسمت آرک بالاتر رفته، با بیوتی بلندرم به حالت ضربه‌ای جاهایی که باید برداشته بشه حالت ضربه‌ای از روی پلکم برمیدارم. به هیچ عنوان پاک نمی کنیم، کشش نداریم، فقط به حالت ضربه های ریز با بیوتی بلندر قسمت های از سایه که باید برداشته بشه رو برمیداریم. سایه‌مو تمدید میکنم و بعد از تمدید از خط چشمم استفاده میکنم. تو سایه عربی میتونیم خط چشم پنتری داشته باشیم و گوشه خط چشم رو کاملا با سایه مشکی فیدش کنیم. گوشه خط چشم رو با سایه کاملا فیدش کنیم. قسمت زیر چشمم از سایه آجرین استفاده میکنم. کاملا به حالت دورانی فیدش میکنم. خب روی پلکم از سایه شاینم استفاده میکنم. کاملا بلندش میکنم. بعد اینکه از شاین استفاده کردم از موژه 3D برای سایه عربی استفاده میکنم. خب بچه ها اینم از اتمام کار سایه عربیمون. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. کلی دوستتون دارم.